باشد و در همبستگی همفکری با دیگر حزب‌ها. این خیلی نه که مثلا همون در حالتی بودن منفعت‌های تنها یک حزب خودش بالا گذاره. در این حالت نبودگیش بهتر. روسا میگن که ادنا پالر نمیره. هیچ وقت ادنا پالر نی درست نیست. برای اینکه این دنیا همه خیلی ساخته شده است که دیگرگونی‌ها بسیارن. یعنی که تا یک دیگرگونی نباشد، تا یک ضدیت نباشد، پیشروی نمیشه. نباید باشه. چرا؟ برای اینکه وقتی که دولت در همون یک دولت بسیار فکرانی شد، در دولت گروه ها شدن، این به متحدی آورده نمیرسونه. برای چی ما وحدت ملی میگیم؟ اپوزیسیون باشد، بعد اگر شما نفهمید ندانید که عیب شما یکی میگوید، از کجا میدانید شما عیب خودتانه؟ شما فهمیدید؟ برای همین لازم است اپوزیسیون. و در دوره شوروی یک پارتی بود، عدالت در درجه بالا بود. حاضر عدالت در تاجیکستان تماما نیست. استقلالیت هست، استقلالیت پاره‌خوری، استقلالیت ظلم ستم. باید نمیدونم هست نیست، باید هست ممکن یک تا نمیدونم. خیلی اکنون چخیل یک دیگر بسال چخیلی که میگن کنکورنس میشه و بعضی مسائل رو حل کردن در این یک بحث مناظره میشه، یک وای معین دم میبیان، یک مقصد معین دم میبیان. Наверное, должен быть. Как? Почему? А почему нет? جواب ندارم. با معنای تاموش باشد که فقط برای همین چیز کار کننده، برای حکومت، برای خلق و اپوزیسیون بودنش در کار. اپوزیسیون شدن شرط نیست. ما در دولت دموکراتی. یک حکمرانی خاصی جامعه دموکراتی نیست. جامعه دموکراتی فرق ندارد کدام حزبی که در سر قدرت هست باید اندیشه های سالم و علمی اساسناکی نمایندگان حزب‌های دیگر را در پیشرفت جامعه حتما باید به نظر بگیرند. باید باشد. وقتی که حزب‌ها بسیار میشن، مبارزه بسیار میشه و حقیقت روی آب میبره.